بیا میشیم بیا هر نمیشه هر بیشی داماد این جیمه من داماد مورخ لازم مازید چمکی برفی زیاست در جای خیلی علی امروز دوره چین که دو بچه بازدار باید امروز کسی سر پجزور شد نه خراب نشد او گوشت داول بودی؟ کی؟ بسیار خیلی ما کامل شکار دادیم. چه کاری شکار دادیم؟ جایی از خشایت پذیرایی چیز کارش بود خود پاش معرفت باش ما بخیشم نه ما نمخ ما تکلیف میدم خوبی؟ چیز سر فهمیدی؟ حالا اگه پذیرایی نگدو مقصود به من خلاص دیگه دیتا بشه دو سه دفعه کوی سر هم بالا ریز بلیم بودم باید چیزی که بخوام همیالی تو نبگیری؟ با کم پاستر پاستر اگه در ما از اون دار میگه بده چه دیگه